سلام خیلی خوش اومدین به این ولاگ. حالتون چطوره؟ چه خبر؟ چیکار میکنین؟ از زمستون شروع شده لذت میبرید آیا یا نه؟ مثل من عاشق زمستون هستید یا نه؟ من عاشق زمستونم. کلا سرما و برف و به گرمای تابستون همچه ترجیح میدم. اصلا فکرشو بکن، تو پاییز با اون همه رنگای آتشی، قرمز، نارنجی، زرد، یهو میشه زمستون که رنگ چندانی توش نداره، برگ ریختن، بعد یهو برف میاد، همه جای دست سفید میشه، خیلی قشنگ میشه. من که عاشق باشم. قبل اینکه برم سراغ اصل مطلب یکم بهتون پوز بدم. من چاقد مامانم رو گذاشتم امروز. چقدرش ترش قدیمیه ولی من عاشقشم، خیلی دوستش دارم. با اینکه خیلی اهل پوشیدن لباسای سنتی طور که من نیستم، ولی چقدرشون رو همیشه دوست دارم. استایل کردن باشو دوست دارم. قشنگه. بچه‌ها چند روزی هستش که من یک کتاب رو تمام کردم که خیلی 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 زیاد دوستش داشتم و خواستم با خودم برای اینکه تمامش کردم یه بار دیگه مرور کنم اینجا که من زدم و دیگه به ذهنم رسیدش که بگم و پیش هم با هم مرور کنیم و تا چه که میشه شما رو تحریک کنم که برید این کتاب بخونید اگه نخوندیدش، که هرچند که تازه ترجمه شده خیلی ازش نمیگذره. برید تهیه‌اش کنید و حتما بخونید. بعدشم به نظرتون بدید. خب اول خود کتاب معرفی کنم. کتاب درست حسابی دعوا کن از جان و جولی گاتمن که از روانشناسی خیلی مطرحن و آقای جواد فروزان و خانم مریم مصباح هم ترجمهش کردن. من آقای فروزان رو خیلی وقتی که دنبال میکنم توی اینستا و کلا ایشون فکر میکنم که از هر روانشناسی که من محتواشو تو فضای مجازی دیدم کلا یه سرویردن، چند سرویردن بالاترن، اصلا یک لول دیگه ایشون. خیلی خوب میان یه سری مفاهیم رو توضیح میدن، باز میکنن، یه جاهایی رو دست میذارن که همیشه توی جامعه ما از اون زوایای به ما احساس شرم داده شده، ولی ایشون خیلی خوب رفتن سراغ یه سری موضوعات. ایشون خیلی خوب رفتن سراغ یه سری موضوعات رو از زاویه دیدی بررسیشون کردن که خیلی جدیده، خیلی همزاد پندارانه است، خیلی توش همدلی داره. کلا میگم اصلا توی یه لول دیگه اصلا یه سری حساسات شرم و اینها رو ازت میگیره که به نظرم خیلی خیلی مهمه. روی این موضوع تاکید کردم چون که کلا متاسفانه ما توی جامعه بزرگ شدیم که راجع به خیلی از موضوعاتی که به نظر بدیهی میاد، یعنی باید خیلی نرمال باشه اون رفتارها، اون احساسات، ولی تو این جامعه ما و شاید جوامع دیگه راجع به تجربه کردنشون احساس شرم به ما داده میشه. داشتنی سر احساس شرم میشه، بعد دابل احساس میشه به هم دیگه. موضوعات دیگه اصلا در روان ما به وجود میاد که آقای فروزان راجعش صحبت میکنن و برای ما شفاف سازی میکنن که وسط دارش اتفاق میفته. حتما بریدشون رو فالو کنید. پیجشون هم جواد underline himself که پیج اینستاشون که مثلا میرید اونجا تازه میفهمیدم چی میگه. قبل این کتاب شروع کنم بگم که من ویدیوهایی که تو خونه آبجی میگیرم، اینجا خونه آبجیمه معرفی میکنم، خونه آبجیمه، ویدیوهایی که اینجا میگیرم مثلا میکروفون همراه نیست، واسه همین ممکنه که صدای من کیفیتش هم پایین تر باشه یا سرصدای اطراف رو بشنوید. من اصلا تا امروز ظهر اومدم اینجا که سرصدا کمتر باشه، مردم یا استراحت میکنن یا میرن سر کارن و اینا، ولی از شانس من امروز به خاطر برف مدرسه تعطیل شده و همسایه آبجینا گویا پسر بچه‌شون عاشق فوتبال بازی کردن توی خونه هستن. نمیدونم چرا از پارک استفاده نمیکنن، عاشق بازی کردن، فوتبال بازی کردن توی آپارتمانن. بعد دروازه به در گل میزنن و سرصدای عجیب غریب پیش میاد. من الان بازی میکنم براتش. وقتی که آقای فروزان خانم مصباح این کتاب رو ترجمه کردن، من به خاطر شناختی که از آقای فروزان داشتم مطمئن بودم که به فوق‌العاده
خیلی دوست داشتم برم سراغش. بعد آبجیم خریدش، هنوز هم طفل خودش نخونده. من خوندم، شاید چجوری هم خوندم، کلی علامت زدم برای خودم رو کتاب بچه خواهرم. این کتاب برای کسایی نوشته شده که توی رابطه عاطفی هستن یا به تازگی از رابطه عاطفی بیرون اومدن به خاطر زخم‌ها یا مشاجراتی که تو اون رابطه بوده و یا قصد دارن که وارد یک رابطه دیگه بشن. این کتاب برای اونا نوشته شده، ولی برداشتی من از این کتاب داشتم و چیزایی که ازش یاد گرفتم به نظرم برای هر نوع رابطه انسانی به درد میخوره، چون ما یه سری مهارت‌ها یاد میگیریم توسط این کتاب که چجوری توی مشاجراتی که با افراد نزدیکی که در طول روز باهاشون مشاهده داریم، ارتباط نزدیک و بیشتری باهاشون داریم، بین اونها با ما رخ میده و ما یاد میگیریم توی این کتاب که چجوری باشون برخورد کنیم، اصلا چجوری به اون مشاجرها نگاه کنیم، علت وجودشون رو پیدا کنیم و اینا. فکر می‌کنم موضوعی که توی رابطه هر فرد با نزدیکانش یا کنن افرادی بیشتر باشون در ارتباطه نیاز داره به این مهارت‌ها. واسه همین به نظرم فقط یک گروه میتونن این کتابو نخونن و بی نیاز از خوندنش باشن، اونم کسایی که کلاً هیچ نوع ارتباطی رو ندارن و در عزلت و انزوا زندگی میکنن. بقیه همتون باید بریم سراغ این کتاب. ندارم خیلی کتاب خوبیه. درست حسابی دعوا کن داره نحوه مشاجره رو میگه و اینکه اشتباهاتی که ما در این مشاجره داریم که باعث میشه اونها هیچ وقت حل نشن یا کلاً دیدمون نسبت به یک مشاجره، یک رابطه‌ای که توش دعوا رخ میده خیلی خیلی موضوع زیادتره دیگه. من بیشتر پرحرفی نکنم، برم سراغ کار کتاب. اولای کتاب تمرکزش روی اینه که به من نشون بده مشاجره چیز بدی نیست و توی هر رابطه‌ای وجود داره و نمیشه حذفش کرد. اصلا تصور به حذف همیشگی مشاجره ها از یک رابطه دیدگاه خیلی غیر منطقیه، چون آدم ها هر چقدر که توی شرایط یکسانی هم حتی رشد کنن ولی دیدگاه ها، نظرها و برخورد ریاکشن های متفاوتی و نسبت به یک موضوع مشخص دارن. واسه همین تفاوت نظرها و دیدگاه ها باعث میشه که وقتی با یک فردی دائما در تعامل هستین یا حالا پارتنرها که پیش هم زندگی میکنن، این تفاوت نظرها میتونه گاهن روی تصمیمی که داریم برای چرا این برش افتاده؟ چرا کسی بهم نمیگه؟ ای بابا حالا من چیکار کنم؟ اینجا کتاب توضیح میدن که اغلب مشاجره های ما اصولا بسر هیچ و پوشه، بعد به یک کشمکش طاقت فرسا جان فرسایی تبدیل میشه. یه طرف به اون یکی گوش نمیده، یه طرف فقط داره صحبت میکنه و از 4 سوار آخرالزمان و این صحبت میکنه. اسمش رو گذاشتن 4 سوار آخرالزمان و این 4 سوار انتقاد، تحقیر، دفاع و دیوارسازیه که اصولا توی مشاجره ها خیلی رخ میده. از موضوعی که اینجا خیلی جالب بود میگفتش که تعاملات مثبت و منفی یه نسبتی دارن توی مشاجره ها و متاسفانه تأثیر یک حرف منفی که میزنیم خیلی پررنگ‌تر از یک حرف مثبته. واسه همین وقتی توی تعاملاتمون یک کار منفی انجام میدیم، مثلا یک نقدی میکنیم، باید برای که اون جبران بشه تقریبا 5 تا حرف مثبت، 5 تا محبت یا کار خوب در قبال اون فرق بکنیم که اون نکته منفیه از بین بره. به نسبت 5 به 1 داره. حالا اینجوری هم نیست که داشتن بشینیم بشمریم، ولی خودمون اینجوری حالت چشمی باید متوجه بشیم که هر کار منفی که میکنیم، حرف منفی میزنیم، به تعداد خیلی بیشتری باید اونو جبران کنیم که اون مشاجره بد پیش نره. حالا جلوتر میگم که چجوری. برای خانم ها خشم یک چیز غیر قابل قبول تلقی میشه. آقایون میتونن خشمشون رو ابراز کنن
هیچ احساس شرم یا رقابتش داشته باشن، ولی خانم ها میتونن ناراحت بشن، غصه بخورن، ولی خشم برای اونها خیلی احساس قابل قبول نیست. یعنی از سمت جامعه قابل قبول نیست که خانم ها این خشم رو داشته باشن، در حالی که یک حس کاملا طبیعیه. همون اندازه که میتونی خوشحال بشی، همون غم طبیعیه که ناراحت باشی، خشمگین باشی، ولی نوع برخورد توی اون حال هستش که باعث میشه اون حساس قابل قبول بشه یا نباشه. خشم نه توی دسته احساس منفی قرار میگیره نه مثبت، و این خیلی جالبه. میگه خشم یک احساس پیشران هستش صرفاً. مثلا همونه که میگم کلاً مثل یک فرصت میتونید به احساس خشم نگاه کنید. یه لیستی رو بهمون میده و میگه که به دعواهامون میتونیم این چاشنی‌های مثبت گرایی رو اضافه کنیم. یادتونه که راجع به نسبت 5 به 1 صحبت کردم؟ هر وقت که یک کار منفی کردیم میتونیم از این کار استفاده کنیم که یکم حس مثبت توی اون مشاجره وارد کنیم و تزریق کنیم. کارهایی مثل معذرت‌خواهی کردن، مثل لبخند زدن، مثل تکون دادن ساده سر، مثل همدلی کردن، تماس فیزیکی گرفتن دست پارتنرتون وقتی عصبانی شده، هر دو به خشم اومدین، یا تایید کنید یه سری حرفا رو، تاکید کنید روی یه سری بخشی که از حرفایی که طرف مقابلتون زده، شوخی کنید. مثلا یه حرف رو میزنید یکم بگید مثلا چاشنی شوخی اضافه کنید، ولی حواستون باشه که نباید به طعنه یا تمسخر تبدیل بشه. یه شوخی که از مطمئن باشین طرف مقابل هم به اون موضوع، به اون حرف به شوخی نگاه میکنن. اشاره کنید به کارهایی که دو طرف به درستی انجام دادن. یاد مشاجرات قبلیتون بیفتین اگه حلش کردین و اونها رو خاطر نشان کنید. این کتاب راجع به یک آزمایشگاه عشق صحبت میکنه که خانم آقای گاتمن اومدن تقریبا بکنم 50 سال اگه اشتباه نکنم روی زوجها کار کردن، یه سری راهکارها پیدا کردن که چجوری باید توی یک مشاجره عمل کنیم که نتیجه درستی بگیریم، پول بگیریم و اون مشاجره باعث نزدیک شدن دو نفر به هم دیگه بشه. به صورت کلی اون افرادی رو که روشون مطالعه کردن رو توی 3 دسته کلی قرار دادن: هیجانی، تاییدی و اجتنابی. تاییدی، هیجانی و اجتنابی. اجتنابی هم گروه هستن که از دعوا کردن اجتناب میکنن و ما از بیرون ممکنه فکر کنیم که با چه رابطه‌ای بدون مشاجره‌ای دارن، در حالی که زوجهای تاییدی زوجهایی هستن که در حین مشاجره بیشتر تمرکزشون روی اینه که همدیگر متقاعد کنن و روی پیدا کردن یک نتیجه خیلی سریع‌تر، یک تصمیم بگیریم تمرکز میکنن. زوجهای هیجانی اونایی هستن که خیلی مشکلی برای ابراز احساسشون ندارن، میان خیلی تند و تیز احساسشون میگن، نظراتشون رو میگن و ریتم رسیدن از شروع دعوا به نهایت به اون نقطه اوجش خیلی سریعه، تون همچین میگن، همچین روحوی قرمز میشه. زوجهای اجتنابی هم زوجهایی هستن که خیلی علاقه به این ندارن که یک مشاجره رو باز کنن، شاید به خاطر اینکه قبلا نتیجه توی اون مشاجره رو بس نگرفتن دیگه دوباره مطرحش نمی‌کنن و یه جور انگار ناامیدن از انجام اون صحبت، سمتش نمیرن، ولی خب این به این معنی نیستش که به دلشون هم نمیمونه و خب این اجتناب کردن از اون مشاجره و از اون صحبت و دعواه حتی باعث میشه که هیچ وقت اون مسئله حل نشه، هیچ وقت راجعش صحبت نشه، راه حلی پیدا نشه و همونجوری اون زخمه میمونه تا یه جایی احتمالاً دیگه یه زخم گنده سرباز میکنه. وقتی که شما میخواین که یک گفتگوی، یک مشاجره‌ای رو حتی مثبت پیش ببرین، باید حواستون باشه که
حتی وقتی که خشمتون خیلی بالا اومده، اگه پارتنرتون یه قدم به سمت شما برمی‌داره یا یک عمل مثبت رو انجام میده، شما هم اون رو قبول کنید و پاسخش رو به یک عمل مثبت بدین. وقتی که بهتون درخواست ارتباط میده وسط اون بس، شما هم درخواستش رو جواب بدین. مثلا اگه که میاد پیشتون میشینه، نزدیکتر بهتون میشه و میخواد باتون همدلی کنه، پسش نزنید. یا اگر بهتون لبخندی میزنه، شوخی رو باز میکنه، شما هم شوخی رو بپذیرین و یک لبخندی بزنید و یکم نرمتر بشید. یک دیوار برای خودتون درست نکنید که تحت هیچ شرایطی نمیشه بهش نفوذ کرد. جالب اینجا نوشته یکی از بزرگترین کژاندیشی‌ها در خصوص تعارض بین زوجها این است که فکر می‌کنیم همه درگیری‌ها باید حل و فصل شوند، وگرنه رابطه مشکل دار خواهد شد که باور غلطی است. فراموشش کنید. بسیاری از تعارضات شما هرگز حل و فصل نمی‌شوند و هیچ اشکالی هم ندارد. در واقع کاملا طبیعی و عادی است. یه سری جلوتر هم باز تأکید میکنه که یه سری تعارض‌ها، یه سری اختلاف نظرها، یه سری مشاجره‌ها هیچ وقت حل نمیشه. فقط هر سری به روش بهتری راجعش صحبت میشه. یا ما به یه خشمی میرسیم، به یه بحث و دعوایی میرسیم ولی راجعش صحبت میکنیم. دفعه بعد هم موضوع ممکنه دوباره اذیتت بکنه ولی به اون حد قرمز شده و بخار از گوش رو بزنه نیست. درست پیش میبرنش. یادتونی که هم قبل‌تر راجع به 4 سوال آخر زمان گفتم که تحقیر و انتقاد و انتقاد و دفاع و دیوارسازی بود. راجع به این میاد دوباره اینجا صحبت میکنه، باز کردن سر صحبت و میگه که وقتی که ما با یکی از این 4 حالت میاییم، 4 حالت آخر زمان میاییم و یک بحث رو پیش میکشیم و مشاجره رو میندازیم، اون طرف مقابل در خیلی از موارد ممکن هیچ راه دیگه غیر از اون مقابله به مثل کردنه نداشته باشه. وقتی که شما با یک تحقیر به یکی صحبت میکنی، خیلی نادره که اون فرد با تحقیر جوابتون رو نده. اونم میره از خودش دفاع میکنه، میره تو حالت دفاعی خودش. پس شما باید نوع شروع کردنتون خیلی حواستون باشه. پس اینجا اهمیت یک شروع خوب رو باید حواستون باشه که یک شروع خوب تأثیر خیلی خیلی زیادی داره که یه مشاجره خوب پیش بره. راجع به اهمیت شروع خوب، شروع ملایم، نه تند و تیز، چند قوانین رو اینجا برامون می‌نویسه که بیایم با هم دیگه بخونیمش. یکی اینکه خودتون و احساساتتون رو وصف کنید. بگید که من فلان احساس رو از فلان برداشتی از رفتار داشتم، نه اینکه بگید که تو این احساس من، تو این کاری کردی. مشکل رو بدون سرزنش یا انتقاد از طرف مقابل شرح دهید. قرار است درباره وضعیت موجود صحبت کنید، نه درباره طرف مقابلتون. پس اول بیاد احساس خودتون رو وصف کنید، اون موقعیت رو وصف کنید، نه اینکه اون طرف مقابل رو زیر بار انتقاد بگیرید. نیازتون رو مثبت بیان کنید. مشخصاً بگید که شریک زندگیتون برای بهتر شدن اوضاع چیکار میتونه بکنه. این رو هم اشاره کنید. اگه میگید که این مشکله و من از این مشکل این احساس بهم دست داده، بگید که دقیقاً میخواین که پارتنرتون چیکار کنه براتون، اون طرف مقابل چیکار کنه که شما اون نیازتون برطرف میشه یا اون مشکلتون برطرف میشه. و غلوف کردن، نقش قبر کردن ممنوعه. نقش قبر نکنید. اگه که وسط دعوا یکی از طرفین اومد نقش قبر کرد و مسائلی رو پیش کشید که اصلا ربطی به موضوع الانتون نداره، یه اتفاقی که روزای قبل دفعات قبل پیش اومده، همونجا خیلی آروم بگیم که به اون موضوع هم یه سری دیگه برمیگردیم و صحبت میکنیم و حلش میکنیم، ولی حرف الان ما یه چیز دیگه است و هی تمرکز رو بیارید رو موضوع الان. و نقطه عطف مشاجره ها گاهن اون طغیانی هستش که رخ میده. میاد راجع به طغیان میگه
زمانی که دیگه به اینجای هر دو طرف رسیده و دیگه میترکن و اون لحظه که میترکن دیگه حرف رو میزنن که شاید با خودشون هم قبولش ندارن، صرفا دارن توی عصبانیت میگن. و دیدیم بعض وقتا کلا خیلی این جمله رو میگن که آدم تو عصبانیت یه سری حقایق رو میگه. یه جمله من دیگه به اساس کامل و تو آدم تو عصبانیت حرف دلشو میزنه که خیلی این حرف درست نیستش. شما وقتی آدم عصبانیه دیگه صرفاً گاهن میخواد که از خودش دفاع کنه یا یه زخمی به طرف مقابلش بزنه که جبران زخمی بشه که خودش خورده، واسه همین یه جمله تیزی پیدا میکنه که بگه. و این معنی نیستش که حتما همیشه اون جمله رو باور داره. و وقتی به اون حالت میرسین بهتره که حواستون باشه که بدونید توی حالت دیگه به اوجش که وقتی میرسه و طغیان میکنید دیگه زمانی نیست که شما بتونید منطقی فکر کنید. واسه همین هر کس، یعنی هر کدوم از دو نفر که حواسشون بود باید بگن که الان وقت وقفه است، میریم یه وقفه میدیم، یکم ذهنمون آروم میکنیم، بعد دوباره برمیگردیم راجع به این موضوع صحبت میکنیم. وقتی که یکی از دو طرفین میخواد که اون وقفه ایجاد بشه لطفا شما هم در قبالش قبول کنید و حواستون باشه که یک تایم تعیین کنید که دوباره برخواهیم گشت به هم و راجع به این موضوع صحبت خواهیم کرد و سر اون تایم هم برگردیم و صحبت کنیم. یا اگه که هنوزم آروم نشدید برگردید که من آروم نشدم، میگن میترسم و بعد دو طرف قبول کنن، چون هدف شما از انجام مشاجره اینه که به یک راه حلی برسید. هدف شما زخم زدن که نیست، درسته؟ اگه این رابطه درست ادامه پیدا کنن. پس وقفه رو بدین و اینجا یه سری المان ها مثل وقفه میگه، یه سری قوانین مثل وقفه میگه. یکی این که وقتی که مثل وقفه دارید یهو غیب نشید و از اون مشاجره اجتناب میکنید، به نظر نرسید. اجتناب نکنید، یعنی روی بگین که من به اون وقفه احتیاج دارم و از محدوده دید همدیگه خارج بشین تا جایی که میتونید دور از هم باشین و یه کار آرامش بخش انجام بدید. یعنی یعنی به خودتون نشخوار فکری کنین که وقتی برگشتم بهش اینو میگم، جواب اون حرفشون اینطوری میدم و اینها. نه این غلطه و شما باید برید ذهنتون رو مشغول یک چیز دیگه کنید، یکم آروم بشین و هر وقت که زمان وقفتون تموم شد برگردید به هم و با آرامش دوباره حرفتون رو بزنید. یکی از غم‌انگیزترین چیزهایی که رابطه زوج‌ها رو به جدایی می‌کشاند این است که در فرآیند ترمیم هماهنگ نیستن. یکی تلاش میکنه و اون یکی درها رو میبنده یا اصلا متوجه تلاشمون نمیشه و برعکس. پس وقتی که یه نفر داره سعی میکنه که این مشاجره به حداقل برسونه و حل کنه، یه جورایی راه حل پیدا کنه یا یه استاپ بهش بده، درک کنید که چرا اون فرد میخواد این کارو کنه، چون هدفی غیر از این که درست کنه مشاجره رو نداره. این قسمت از کتاب راجع به دلایل عمیق‌تر و نهفته پشت مشاجره ها صحبت میکنه و میگه یه سری رویاهای نهفته و مدفونی وجود دارن که ما حتی خودمون هم از وجودمون خبر نداریم و نمیدونیم که ارتباط به بحثی که الان پیش اومده داره و حالا یه طرف مقابلمون هم پارتنرمون هم ما رو کمتر بشناسه یا حتی اگر ما رو بشناسه، اگه یه اتفاقی از در گذشته ما آگاه باشه، ولی وقتی که مشاجره پیش میاد ممکنه که نتونه اون خاطری که از خاطره ما داره رو به این بحث وصل کنه. پس باید خیلی آگاه تر بشیم و وقتی که داریم تو مرحله ترمیم هستیم، تو مرحله همدلی هستیم و حل مشاجره بیایم و صحبت کنیم راجع به این موضوع و توضیح بدیم به هم دیگه. حالا همه اینها یه روندی داره، یه قدم هایی داره، هر استپی بعد از اون یکی. منم کلیت اون مطالبی که خوندم رو بهتون میگم که شما یک دید کلی پیدا کنید، ولی خب حتما برای اینکه بهتر درک کنید باید برید سراغ کتاب و اون استپاش رو یاد بگیرید و برید سراغش.
این تیکه از کتاب داره راجع به یک موضوع خیلی جالبی صحبت میکنه، راجع به زوجهای حاصل صفر و راجع به اینه که ما گاهن به اشتباه فکر میکنیم که همه پیروزی ها به معنی برد و باخته، یعنی من اگه پیروز شدم و بردم به منزله باخت دیگریه، یا اگر که اون توی مشاجری پیروز شده و تصمیم نهایی حرف اولی اون فرد شده، پس ما باختیم مشاجره رو و تلاش میکنیم که دفعه بعد پس من ببرم. ولی اینجوری نیست، یعنی رابطه ها برد و باخته نیستن، رابطه های عاطفی ما، رابطه های انسانی ما اصولا. موضوعی که باید حواسمون بهش باشه اینه که توی روابط طرفین رقیب همدیگه نیستن، شریک همدیگه هستن و اگه که اون طرف ببازه در واقع شما یک پارتنر بازنده دارید. میدونید منظورم تو اون زمینه اون باخته یعنی یک زخم خورده، یک عقب نشینی کرده که خب شما هم شریک اون پارتنر هستین و شریک اون فرد هستین و شکست اون پیروزی شما نمیتونه باشه. درسته؟ حساب یه موضوع خیلی جالبی میاد که با یه مثالی هم شروع میکنه. توی یه رستوران خیلی شلوغی رفتن و دیدن که هر چقدر تعداد مشتری یه میز خیلی زیاد باشه، با این حال گارسون میتونه تمام اون سفارشات ذهنش ثبت کنه و بره آشپزخونه یا با اون شف اونا بدون خطا اون سفارش ها رو بگه. من راجع به موضوع بررسی کردم و دیدن که به محض اینکه اون سفارش ها گفته میشه به شف دیگه تموم میشه، دیگه از ذهنشون کاملا پاک میشه و اومدن اینو بررسی کردن. مثلا یک اثر زیگارنیک اگه اشتباه نکنم، اثری که کارهایی که نیمه تمام مونده تو ذهن ما بهتر ثبت میشه، ولی وقتی یک کار به سرانجامش میرسه و گفته میشه مثلا اون قضیه رستورانه، از ذهنمون دیگه پاک میشه. واسه همین اگه یه مشاجره حل نشده باقی بمونه، زخمای اون و حرفایی که شنیدیم تو ذهن ما بیشتر میمونه نسبت به این مشاجره که حل شده. و مهمه که وقتی که ما اون خاطرات هر بار به یاد میاریم فراموشش نکردیم، جور متفاوتی به یاد میاریمش، یعنی یکم تغییرش میدیم، شاید یکم پیاسته باش بیشتر میکنیم، یکم تند و تیزی اون زخمی که خوردیم رو بیشتر میکنیم و خب این کار رو سخت‌تر میکنیم برای حل کردن اون موضوع. اینجا میگه علم اعصاب مدرن میگوید که خاطرات حتی آنها که زنده‌اند و حس واقعی و ناراحت کننده‌ای دارند پایدار نیستند. هر بار که به خاطرات دسترسی پیدا میکنیم تغییر میکنن، ویرایش میشوند. شیوه مرور خاطرات بیش از پیش به سود ما جانبدارانه میشود. این یعنی هرچه بیشتر خاطرات خود را زنده کنیم و به مرور آنها بپردازیم، ممکن است شکل متفاوت‌تری به خود بگیرند. مسوزه کتاب دیدین یه سری راهکارهای به ما میده، یه سری نگاه‌های جدیدی به ما میده راجع به مشاجره ها که خیلی خیلی باید تمرینشون کنیم، مرورشون کنیم که در ما نهادی نبشه. یه جایی توی این کتاب خود خانم آقای گاسمن میگن که خب اونا زن شوهر هستن، میگن که ما خودمون هم با اینکه نویسنده این کتاب هستیم و سالهاست که داریم این زمینه پژوهش میکنیم، هنوز هم برمیگردیم هر از به این کتاب و اون فهرستایی که بر خودمون لیست کردیم، استپ‌ها رو میام نگاه میکنیم و از رو اونها مشاجره‌مون رو ادامه میدیم. پس اینکه شما فراموش کنی یا نیاز به تمرین داشته باشی یا چه بدونم نیازه مرورش کنی، فراموشش کنی یا اینکه تا الان نمیدونستیش، احساس شرم نکنید، برگردید بارها به این کتاب تمرین کنید و بدونید که روابط به مراقبت و ترمیم احتیاج داره. هیچ رابطه‌ای نیستش که صفر تا 100 عالی باشه، هیچ مشاجره‌ای نداشته باشه، هیچ اختلاف نظری نداشته باشه. چنین روابطی ما فقط توی کارتونا، فیلم‌ها می‌بینیم، واقعی نیستن. خیلی صحبت کردم، فکر کنم ولاگ طولانی شده. من تمامش کنم، خداحافظی کنم باهاتون
لایک و سابسکرایب و کامنت فراموش نشه. مرسی. بای.